سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسین. امروز قراره یکی از ساده ترین و در عین حال خلاقانه ترین تکنیک های سفالگری با دست رو بهتون آموزش بدم که همون تکنیک پینچ یا شستی هست. توی این روش ما فقط از دست هامون برای فرم دادن به گل استفاده میکنیم و به هیچ وسیله یا ابزاری احتیاج نداریم. حالا من میخوام با استفاده از این روش یه جاشمی سفالی بسازم. برای این کار یه مقدار گل به اندازه مشت دستم برمیدارم و شروع میکنم به ورز دادنش و حسابی ورزش میدم تا حباب‌های هواش خارج بشه و رطوبتش تو همه جای گل یکسان بشه. حالا گلولمون رو توی دستمون میگیریم و با انگشت شستمون وسطش رو به آرومی فشار میدیم و هی میچرخونیم کارو تا حفره اولیه‌مون تشکیل بشه. بعد توی این تکنیک ما با انگشت شست از داخل فشار میدیم. با این 4 تا انگشت این قسمت بیرونی گل رو حمایت میکنیم و هی فشار که میدیم فشارمون باید یک نواخت باشه تا بالا بیایم. هر ردیف رو هی فشار میدیم تا بالا میایم. به این حالت شروع میکنیم به باز کردن گلمون و بالا آوردن دیوارهاشون. فشار دستتون اینو که هی بالا پایین میکنید باید همش یکی باشه که ضخامتتون توی همه جای ظرفتون که دارید میسازید یکسان بشه. برای راحتی کار میتونید از صفحه گردونم استفاده کنید. چون گلتون مدام با دست در تماسه باید حواستون به رطوبت دستتون باشه که اون رو از طریق ابر نمدار تامین کنید. واسه گل هم همچنین میتونید روی جاهایی که ترک پیدا میکنه رو با ابر نمدار صافش کنید. خب دوستان، الان من این کارمون رو داخل یه نایلون قرار میدم. کاملا نایلون رو کیپ میکنم که کارمون رطوبتش رو از دست نده. بعد دوباره شروع میکنم با یه تیکه گل همین کارهایی که انجام دادم رو دوباره تکرار میکنم تا فرمم به فرم کاسه و همین نیمکره مانند دوباره شبیه بشه. بعد برمیگردم پیشتون با ادامه کار. خب دوستان، همونطور که میبینید من 2 تا فرممون رو حالت نیمکره مانند مثل یک کاسه درست کردم. حالا میخوام این 2 تا نیمکره رو به همدیگه وصل کنم. برای این کار ما به چسب گل احتیاج داریم. برای درست کردن چسب گل من همین گلایی که دارم باهاش کار میکنم و ریز ریز کردم، گذاشتم خشک شد. بعد اینکه خشک شد خوردشون کردم، با یکم آب و مقداری سرکه قاطیش کردم و بعد از الک ردش کردم که همچین بافتی رو بهمون میده که میتونیم برای چسبوندن استفاده کنیم ازش.
حالا شروع میکنم این قسمت بالایی رو کاملا خراش میدم. این یک فرممون رو هم لبه هاش رو خراش میدم. حالا روی این قسمت یه مقدار چسب گل میزنم. سعی کنید آبشو کمتر بریزید که یه مقدار غلیظ‌تر باشه. من یه مقدار آبشو زیاد ریختم. به هر دو تا سطحمون من این رو میزنم. حالا این دوتا رو روی هم فرمامون رو هم قرار میدیم و به کمک لیسه اینها رو به هم وصل میدیم. خب حالا با استفاده از گل میام یه فتیله درست میکنم. این فتیله رو توی محل اتصال این دوتا نیم کره به هم دیگه قرار میدم. حالا شروع میکنم به صاف کردن این فتیله. دوستان باید اینو جوری تمیزش کنید که انگار نه انگار که اصلا از همدیگه اینا جدا بودن. برای اینکه سطحش رو بتونم صاف و تمیز در بیارم از لیسه کمک میگیرم. خب دوستان، حالا این کارمون رو یه جایی که آفتاب مستقیم و باد مستقیم بهش نخوره به صورت کنترل شده خشکش میکنیم. حالا هم میتونیم توی نایلون بپیچیمش و هوای داخلش رو خارج کنیم، چون کارهای گلی با کارهای ریخته‌گری فرق میکنه. کارهای ریخته‌گری رو میتونیم توی دمای محیط بذاریم تا خشک بشه، ولی کارهایی که با گل میسازیم ضخامت همه قسمتاش چون یکسان نیست، به خاطر همین باید کارهای گلیمون رو کنترل شده تر خشکشون کنیم. خب حالا به این کارمون زمان میدیم تا خودش رو کامل بگیره، به حالت چرمینه برسه که ما بتونیم پرداخت نهایی رو روی کارمون انجام بدیم. اگه میخوایم شکلی بهش بدیم یا میخوایم مشبک کارش کنیم، اینا رو همه رو باید تو حالت چرمینه روی گلمون انجام بدیم. پس این گلمون رو بهش زمان میدیم تا به حالت چرمینه برسه. خب دوستان، من یکم به گلم فرصت دادم تا خودش رو یکم بگیره، به حالت چرمینه برسه. حالا تیغره رو برمیدارم، میبرمش، بعد شروع میکنم به صاف کردن سطح کارم. الان حالت چرمینه نرمه و چون من عجله داشتم دیگه تو همین حالت یه مقدار با تیغ روش کشیدم، ولی بیشتر از اینو بهم اجازه نمیده. باید بهش زمان بدم تا به مرحله چرمینه سخت برسه، بعد ادامه کار رو روش انجام بدم. خب حالا بعد چند ساعت دوباره اومدم سراغ پرداخت کارم.
تقریبا به کارمون فرم گوی رو دادم. حالا شروع میکنم با این سنبه به ایجاد بافت کردن روش. خب دوستان، بعد اینکه کارهای مشبکمون رو انجام دادیم، داخل تمام این سوراخ‌ها رو من با گوش پاکن کاملا تمیز کردم. بعد اجازه میدیم که جایی که باد مستقیم و آفتاب مستقیم نباشه، اجازه میدیم که کارمون خشک بشه. بعد اینکه کارمون به طور کامل خشک شد، اون رو توی کوره قرار میدیم تا تو دمای 980 درجه پخت بیسکویتش رو انجام بده. و بعدش اگر دوست داشتید بعد از پخت بیسکویت یه لایه ترانس بیرنگ بهش میزنید. خب دوستان، اینم از تکنیک پینچ. این تکنیک مناسب افراد مبتدی و بچه ها هسته. شما با استفاده از این تکنیک میتونید کلی ظرف کاربردی مثل لیوان، پیاله، کاسه، گلدون های کوچیک و حتی مجسمه های کوچیک رو باهاش بسازید. اگه به فرم‌های مدرن و غیر متقارن علاقه‌مند هستید، این تکنیک برای شماست. و حتی جالبترش اینه که شما میتونید این تکنیک رو با تکنیک‌های دیگه‌ای مثل کویل و اسلپ ترکیب کنید و در واقع این تکنیک پایه‌ای بین یادگیری ساده و خلاقیت‌های حرفه‌ای. اگه از این آموزش خوشتون اومد، لایک و سابسکرایب یادتون نره و توی نظرات برام بنویسید که شما از این تکنیک کجاها استفاده کردید و باهاش چه بدنه‌هایی رو ساختید. ممنون که تا اینجا همراهمون بودید. پس تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.